تیتر اول امشب: پایان اولین دور از مذاکرات هسته‌ای جدید ایران در وین. دور بعدی چهارشنبه در همین شهر. یک مقام آمریکایی گفته اصرار ایران بر لغو همه تحریم‌ها می‌تواند مذاکرات را به بنبست بکشاند. سام سرویس و گلدیران زیر ذره‌بین، دو بازیگر قدرتمند در عرصه لوازم خانگی ایران، چطور در این بازار پیچیده فعالیت می‌کنند؟ و ایلان ماسک به دنبال دستکاری مغز، چطور نصب تراشه‌های شرکت او در مغز میمون‌ها آنها را قادر به انجام بازی‌های کامپیوتری کرده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. مذاکرات وین در حالی پایان یافته که ایران و کشورهای دیگه توافق کردن از چهارشنبه دور بعدی در همین شهر برگزار بشه. عباس عراقچی گفته تنها راه لغو همه تحریم‌ها در یک مرحله و راستی آزماییه. یک مقام ارشد آمریکایی اما گفته اصرار ایران بر لغو همه تحریم‌ها میتونه مذاکرات رو به بنبست بکشونه. در همین حال خبرگزاری رویترز از گزارش تازه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خبر داده که میگه دولت ایران در تأسیسات هسته‌ای در اصفهان تعهدات برجامیش از جمله میزان ذخایر اورانیوم غنی شده رو نقض کرده. در طول برنامه تیمی از کارشناسان و خبرنگاران برای بررسی بیشتر این خبر و خبرهای دیگر ما رو همراهی می‌کنند. پیش از همه بریم به سراغ همکارم احمد صمدی از برلین. احمد، اروپایی‌ها نقشی بسزا و مهم دارن در این مذاکرات. چه می‌دونیم از آنچه که گذشت و در مورد روند بعدی مذاکرات؟ فرداد، از دیروز که دیپلمات‌ها چمدون‌هاشون رو بستن و به پایتخت‌های خودشون برگشتن، بسیار اظهار نظر می‌کردن که مذاکرات خیلی آسون و رضایت‌بخش بوده، اما شواهد و واکنش‌هایی که امروز داشتیم نشون میده که مسیر بسیار دشوار و سخت هست و ارجاع میدم به صحبت‌های آقای هایکو ماس وزیر خارجه آلمان که امروز گفت ما در مراحل آغازین مذاکراتی بسیار فشرده و سخت هستیم و برای اینکه بخوایم یه راه حلی پیدا کنیم لازم هستش که طرف‌ها مصالحه و سازش داشته باشن و البته یک هشدار هم داد و اون این هستش که نباید ابراز رضایت کاذب داشته باشیم. در همین خصوص امروز آقای انریکه مورا که در واقع سرپرستی مذاکرات رو هم بر عهده داره یک توییتی رو زد در پاسخ به توییت خبرنگار خودمون که گفته بود که چینی‌ها علیرغم اینکه اتحادیه اروپا یک موضع محتاطانه‌ای داره اما چینی‌ها و روس‌ها در واقع بسیار خوشبین هستند و آقای مورا گفته بود که همین خوبه و باید موضع احتیاطی داشته باشیم. خود من هم امروز در واقع ایمیل رو زدم به وزارت خارجه آلمان و در خصوص تحولاتی که اکنون داره در برنامه هسته‌ای ایران رخ میده و همچنین به مذاکرات دیروز هم سوال کردم که تا به این لحظه پاسخ ندادم و این طولانی شدن پاسخ نشون میده که اروپایی‌ها همچنان احتیاط رو در پیش گرفتن. اما در نهایت دیپلمات‌ها میگن که دو تا موضوع بسیار سخت هست و اون این هستش که به هر حال اگر توافقی هم بشه موضوع تحریم‌ها و همچنین دستاوردهای هسته‌ای ایران میتونه چالش بسیار سنگینی در ادامه مذاکرات باشه. ممنونم از تو احمد صمدی، خبرنگار ما در برلین آلمان با ما. خبرگزاری رویترز از یک گزارش تازه آژانس انرژی اتمی خبر داده که میگه دولت ایران در تأسیسات هسته‌ای اصفهان 6 صفحه سوخت برای راکتور تهران ذوب کرده با غنیسازی اورانیوم 20% که تعهدات ایران در برجام رو درست وسط مذاکرات وین نقض میکنه. جمشید فاروقی، روزنامه‌نگار و کارشناس مسائل اروپا از کلن آلمان با ما. آقای فاروقی، به نظر شما اونطوری که گزارش شده این نقض تعهدات برجامی ایران هست، یک، و دو، آیا این به عنوان اهرم فشار داره استفاده میشه در این مذاکرات؟ اینکه در واقع نقض توافق سال 2015 است درش اصلا تردیدی وجود نداره و اینی که آیا اینها به عنوان اهرم فشار دارن استفاده میکنن، دقیقاً دارن از این سیاست پیروی میکنن و من میتونم بگم که کاری که دارن میکنن سیاست جمهوری اسلامی، سیاست بازی با آتشه. فکر میکنن که میتونن از این اهرم تا هر چقدر که میخوان استفاده کنن. از اردیبهشت سال گذشته که شروع کردن به در واقع کاهش گام به گام تعهدات برجامی خودشون، ما شاهد این بودیم که دارن به سمت نقض در واقع اون الزامات و تعهدات پیش بینی شده در توافق هسته‌ای حرکت میکنن و گام برمیدارن و اگه بخوان یه چنین چیزی رو ادامه بدن قطعا نه فقط توافق رو به خطر میاندازه بلکه چه بسا احتمال رویارویی نظامی رو در منطقه افزایش بده. یعنی جمهوری اسلامی با این کار خودش که من اسمش رو میگذارم حرکت از خرد بازار به جای دنبال کردن یک سیاست منطقی
عملا میتونه هم خطر بیاندازه و هم در واقع کشور رو. ممنونم از شما. جمشید فاروقی، روزنامه‌نگار کارشناس مسائل اروپا از کلن آلمان با ما. اگر در این آخر هفته نخوابیده بوده باشید حتما خبر دارید که شاهزاده فیلیپ همسر ملکه الیزابت دیروز درگذشت. نگاهی بندازیم به حدود یک قرن زندگی پرفراز و نشیبش، هرچند که سمت رسمی نداشت ولی به هر حال از همه به ملکه بریتانیا نزدیکتر بود. خیلی از شما ممکنه او رو به خاطر سریال تاج نتفلیکس بشناسید، اما برای خیلی ها از مردم دنیا نمادی از پادشاهی بریتانیا در سراسر جهانه که زمانی میگفتن خورشید هیچ وقت در اون غروب نمیکنه. اگر 2 ماه دیگه زنده میموند 100 سالش میشد. 10 ژوئن 1921 یعنی 20 خرداد سال 1300 در یونان در یک خانواده سلطنتی متولد شد. 1 سال بعد توی یونان انقلاب شد و خانواده‌اش مجبور به ترک کشور شدن. در فرانسه، آلمان و انگلستان تحصیل کرد و بالاخره درست زمان آغاز جنگ جهانی دوم به نیروی دریایی بریتانیا پیوست و همزمان شروع به ملاقات با الیزابت دختر پادشاه وقت بریتانیا کرد. بعد از اینکه عناوین سلطنتی یونانی و دانمارکیش رو کنار گذاشت و نام خانوادگی مادرش یعنی مونباتن رو برای خودش انتخاب کرد، در تابستان 1326 پادشاه بریتانیا جورج ششم اجازه داد که با الیزابت نامزد بشن و بالاخره 28 آبان سال 1326 ازدواج کردن که فرصتی بود برای دولت چرچیل که 2 سال بعد از جنگ بالاخره رنگی از شادی رو به بریتانیا بیاره. الیزابت دوم از بهمن 1330 ملکه بریتانیا شد، اما چند سال بعد عنوان شاهزاده به فیلیپ تعلق گرفت. او همسر ملکه الیزابت بود که تا الان طولانی ترین مدت سلطنت رو در بریتانیا داشته. فیلیپ در زمینه ورزش فعال بود و همینطور در بحران‌هایی که خانواده سلطنتی با آنها روبرو شد سعی کرد نقش مصالحه جویانه داشته باشه. فیلیپ سال 1396 خودش رو بازنشسته اعلام کرد و مدیریت سازمان‌های خیریه‌ای که اداره می‌کرد رو به دیگران واگذار کرد. او فردی رک و شوخ‌طبع بود. بعضی او رو در کنار ملکه بریتانیا نمادی از بقایای استعمار می‌دونن و بعضی‌ها هم در بریتانیا به طور کل مخالف نظام سلطنتی هستند، ولی به هر حال این روزها در بریتانیا کم و بیش با احترام از او یاد میشه. تاج‌الدین سروش همکارم از مقابل کاخ باکینگهام در مرکز لندن با ماست. تاج‌الدین، چطور مراسمش پیش رفت؟ واکنشات چه بوده؟ کاخ چه میگه؟ خب فردا در 24 ساعت که از مرگ شاهزاده فیلیپ میگذرم ما با دنیای از اطلاعات روبرو هستیم. مهمترین اطلاعاتی که ما میخوایم براتون بگویم این است که شاهزاده فیلیپ یکی از 4 فرد اساسی خاندان سلطنتی بریتانیا بود که درگذشت و شاهزاده فیلیپ مدت 70 سال است که با ملکه بریتانیا زندگی کرده و یکی از نزدیکترین افرادی بود که با ملکه زندگی میکرد و شاهزاده فیلیپ برخلاف دیگر افرادی که در بریتانیا زندگی میکنه مثلا با ملکه احترام ویژه برخوردار است، اون به عنوان یک فرد با ملکه میتونست که حرف بزنه و راز دل بکنه. از آن طوری که در خبرها دیدیم از شرق تا غرب، از استرالیا تا آمریکا، برخلاف ایران از افغانستان پیام تسلیت آمد به بریتانیا و به خانواده سلطنتی تسلیت گفتند. مراسم خاکسپاری جریان داره. قرار است که کاخ باکینگهام که در عقب ما قرار داره یک اعلامیه، یک بیانیه رسمی صادر بکنه و در مورد مراسم خاکسپاری به مردم بگویه. ولی اطلاعاتی که ما داریم این است که تا 8 روز دیگه قرار است مراسم خاکسپاری اجرا بشه با توجه به پروتکل‌های بهداشتی که دولت بریتانیا اعلام کرده که 30 نفر میتونن که در مراسم خاکسپاری شرکت بکنن و کاخ باکینگهام هم گفته این اصول رعایت میکنن. ممنونم از تاج‌الدین سروش، خبرنگار ما در مرکز لندن روبروی کاخ باکینگهام محل اقامت ملکه بریتانیا. کانال 11 تلویزیون اسرائیل گفته نهادهای دفاعی این کشور دارن خودشون رو برای واکنش احتمالی ایران به حمله 3 روز پیش به کشتی ساویز آماده میکنن. این حمله به اسرائیل نسبت داده شده و به همین خاطر اسرائیلی‌ها نگرانن که ایران جنگ دریایی با این کشور رو شدت ببخشه. اشکان صفایی همکارم از اورشلیم با ماست با جزئیات بیشتر. اشکان، بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش کانال 11 اسرائیل. بله، خب این 2-3 روز گذشته رسانه‌های اسرائیل به این موضوع بسیار پرداختند. در این گزارشی که دیشب از تلویزیون کانال 11 اسرائیل پخش شد
گفته شد که به نظر میرسه که در واقع نهادهای دفاعی و امنیتی اسرائیل فکر میکنن که ممکنه ایران الان بخواد واکنش نشون بده به این حمله‌ای که به کشتی ساویز انجام شده و به اسرائیل نسبت داده میشه. برای همین هم دارن آمادگی خودشون رو بالا میبرن. باید گفت که ایران هنوز در واقع به شکل رسمی اسرائیل رو متهم نکرده. حتی وبسایت خبری نور نیوز که نزدیک است به در واقع امنیت ملی اسرائیل، امنیت ملی ایران، گفته که ممکن هست کشور دیگه‌ای پشت این موضوع باشه، اما سخنگوی ارتش جمهوری اسلامی در واقع هشدار داده، گفته وقتی که ما بفهمیم چه کسی پشت این موضوع بوده حتما انتقام خواهیم گرفت. از اون طرف وبسایت خبری والا نیوز میگه که بین مقامات دفاعی اسرائیل، ارتش اسرائیل و همچنین مقامات ارتش و دیگر نهادهای نظامی در مورد این موضوع و این درگیری هایی که در جریان هست اختلاف نظر وجود داره. یک فرمانده نظامی ارتش اسرائیل به والا نیوز گفته این که 2 کشتی غیر نظامی اسرائیلی هدف حمله ایران قرار گرفتن نشون میده که سیاست اسرائیل در این زمینه بسیار ضعیف هست و همچنین از حمله به در واقع این کشتی ایرانی هم ایراد گرفتن. گفتن که این حمله اون سیاست اسرائیل که حمله در خفا هست رو در واقع نقض کرده. ممنونم از تو اشکان صفای، خبرنگار ما در اورشلیم اسرائیل. اگر یادتون باشه چند روز پیش در بخش زیر ذره‌بین در مورد لوازم خانگی در ایران و افرادی که پشت اون هستن صحبت کردیم و اسنوبا رو زیر ذره‌بین بردیم. اون گزارش واکنش‌های زیادی به همراه داشت. امروز هم سامسونگ و LG رو کمی دیرتر می‌خوایم زیر ذره‌بین ببریم، اما قبل از اون گوش کنیم به مصاحبه‌ای که صدا و سیما ایران بعد از اون برنامه تیتر اول در مورد لوازم خانگی پخش کرد. از بابت این نگاه تردیدآمیز به آنها و از طرف دیگر از بابت فرمانروایی بلامنازع لوازم خانگی ایران بر بازار، ظاهراً آنها خیلی دردشان گرفته. خط تولید یخچال قاسم سلیمانی رو راه انداخته. دیگه اینها جایی در کشور ما ندارن و ما در قوه قضاییه مطمئن باشید نه در لوازم خانگی، در هیچ محصولی که محصول مشابهش در ایران باشد اجازه واردات نخواهیم داد و اگه کسی این کارو بکنه حتما تحت تعقیب قرار خواهد گرفت. در زیر ذره‌بین قبلی سراغ اسنوبا رفتیم، اما 2 بازیگر قدرتمند دیگه هم در عرصه لوازم خانگی ایران حضور دارن، سامسونگ و LG که جای پاشون رو نمایندگی‌های رسمیشون یعنی سام سرویس و گلدیران محکم کردن. امشب در زیر ذره‌بین سراغ سام سرویس و گلدیران میریم. سامسونگ و LG رو تو ایران با سام سرویس و گلدیران میشناسن. در واقع نمایندگی سامسونگ سام سرویس و نمایندگی LG توی ایران گلدیرانه. اما صاحبان سام سرویس و گلدیران چه کسانی هستند؟ اجازه بدید با گلدیران و سریال جومونگ شروع کنیم. دهه 50 و 60 ها شاید سریال افسانه جومونگ رو یادشون بیاد. اما اگر یادتون نمیاد بذارید یه چند ثانیه از این سریال رو ببینیم. سانگ ایل گوک بازیگر نقش اول این سریال کره یا همون جومونگ سال 1388 به ایران اومد تا برای LG تبلیغ کنه. اما کسی که قرار بود با حمایت دولت احمدی نژاد LG رو توی ایران مونتاژ کنه همین آقاییه که توی عکس‌ها کنار جومونگ دیده میشه، حسین دیلمی. سال 95 رسانه‌ها خبر دادن گمرک یک برند کره‌ای رو 3000 میلیارد تومان جریمه کرده. بعدها معلوم شد اون برند کره‌ای LG و نمایندگیش گلدیران بوده. اما نه تنها خبری از پرداخت جریمه در دولت احمدی نژاد نشد، بلکه در دوران ریاست جمهوری حسن روحانی خبر نامه‌ای به بیرون درس پیدا کرد که نعمتزاده وزیر صنعت و معدن روحانی از گمرک خواسته بود که 3000 میلیارد تومان گلدیران و خانواده دیلمی رو ببخشن. فعالیت خانواده دیلمی از نمایندگی LG فراتره و رد پاشون رو میشه تو صنایع خودرو و موبایل هم دید. شرکت مدیا پردازش مثلا 21 میلیون دلار ارز 4200 تومانی از دولت گرفته و سال 97 اعتراضات زیادی در مورد نحوه واردات به این شرکت شد. شرکت مدیا پردازش هم که متعلق به خانواده دیلمی صاحبان گلدیرانه. غیر از اون موبایل رو با ارز دولتی وارد و با ارز غیر دولتی در مواردی میفروختن، یعنی گرانتر از آنچه که قانوناً باید به فروش میرفت. صاحبان گلدیران که به نظر میرسه با دولت‌های اصولگرا و اصلاح طلب بی دردسر کار میکنن، دستی هم در بازار
خودرو دارن. سال 91 204 دستگاه خودروی MG 550 با قیمت ارز مرجع وارد کردند. قیمت تمام شده یا دست کم پیش بینی شده با ارز سال 91 چقدر بود؟ 10 میلیون. چقدر میفروختن؟ 94 میلیون تومان، یعنی 84 میلیون تومان بیشتر. خانواده دیلمی اقدام به واردات خودروی آلفا رمئو هم کردن و با احتساب دلار 1220 تومانی اون موقع پیش بینی میشد این خودرو 50 تا 60 میلیون تومان فروش بره، اما آلفا رمئو جولیتای فول در ایران 160 میلیون تومان قیمت گذاری شد. همه با هم در ماشین لباسشویی ادواش. سامسونگ، فقط با ضمانت سام سرویس. اما بریم سراغ سامسونگ و نمایندگی رسمی سام سرویس. این هیئت مدیره سام سرویس، رئیس هیئت مدیره سام سرویس سالهاست حمیدرضا هاشم‌نیا بوده. نام حمیدرضا هاشم‌نیا و بستگانش در اعضای هیئت مدیره آریانکارن کیش و توسعه ساختمان سلین هم به چشم می‌خوره. اما یه شرکت دیگه هم به این خط و دایره ها وصل میشه که قضیه رو جالب‌تر میکنه. بازرگانی همقدم حامی حراج تهران. هیئت مدیرش هم اینان: حسین میر محمد صادق به نمایندگی از شرکت توسعه ساختمانی سلین، ناصر صنیع‌فر به نمایندگی از شرکت آریانکارن کیش، حمید اسکندری به نمایندگی از شرکت توسعه ساختمانی راشن. بازرگانی همقدم در واقع اصلی ترین سهامدار هلدینگ پارس آریان به ارزش روز حدود 2300 میلیارد تومانه. پارس آریان هم در واقع شرکت مادر بانک پاسارگاده. رئیس فعلی هیئت مدیره بانک پاسارگاد کاظم میرولد معاون حسن روحانی و رئیس هیئت مدیره هلدینگ بانک پاسارگاد مجید قاسمی رئیس سابق بانک مرکزی. هاشم‌نیا و خانواده‌اش اسکندری، قنادان، موسوی و میر محمد صادق که همگی در هیئت مدیره سام سرویس هستند، حدود 30-40 شرکت رو اداره می‌کنند. گران شدن لوازم خانگی در ایران چیز عجیبی نیست. رقابت در صنایع ایران به اون معنا واقعا وجود نداره و تقریبا همه منتاجکاران و وارد کنندگان با هم در ارتباطن. به قول معروف از این جیب به اون جیب. مهرداد سید عسگری کارشناس اقتصادی از اسلو با ماست. آقای سید عسگری، یه تصویری به ما بدید از این اکوسیستم اقتصادی واردات لوازم خانگی و کلا ماشین و چیزهای دیگه در ایران. برای اینکه شبکه به نظر پیچیده میاد با توجه به ضوابط داخل ایران، با توجه به امتیازاتی که باید بگیرید، با توجه به شرایط گمرکی. یعنی به نظر میاد بعضی شرکت‌ها به خصوص مثلا شرکت‌های کره‌ای راحت‌تر میتونن عمل بکنن، بعضی شرکت‌ها نمیتونن. چطوری هست این اکوسیستم، چطور کار میکنه؟ درود بر شما. اگر بخوایم اندکی به عقب برگردیم، پس از اینکه اولین قراردادها در خصوص واردات کامپیوتر از ایران لغو شد با امریکا، جانشین‌های کره‌ای وارد اقتصاد ایران شدند. پس از اون صنعت نفت ایران به سمت حرکت برای گرفتن سهم بازار از اقتصاد پتروشیمی کره جنوبی شد. سهم خودرو رو دادن، سهم تلفن‌های موبایل وارد بازار ایران شد، سهم خودروسازی وارد بازار ایران شد و کماکان این صحبت‌ها ادامه داره. این اتفاقات رو در چارچوب پازل‌های بسیار بزرگتری ببینیم. دقیقاً آنچه که این روزها گفته میشه ناشی از درگیری نیروهای درون قدرت هست و صحبت‌های بین‌المللی. ما می‌دونیم که فردا نخست وزیر کره جنوبی در خصوص این مباحث وارد ایران خواهد شد و این گفتگوها در روی این قضیه قرار خواهد داشت. لذا ما شاهد اوج گرفتن این مباحث در ساختار اقتصاد ایران هستیم، علل خصوص بحث لوازم خانگی که یک کالای مصرفی با دوام هست، به شدت هم مورد علاقه بازار ایران هست. البته با توجه به اینکه بخش قانونی در این خصوص حضور نداره، با سیستم کولبری که اون هم بخش دیگری از سیستم اقتصاد مافیای ایران هست وارد ایران میشه و عملاً کمبودی در این بازار احساس نمیشه. اما این امر برگه‌ای هست که دولت اسلامی بر روی میز گذاشته تا در مذاکرات فردا به عنوان یک امر بتونه ازش استفاده بکنه. ممنونم از شما مهرداد سید عسگری کارشناس اقتصادی از اسلو با ما. تدروس ادهانوم دبیرکل سازمان بهداشت جهانی از وضعیت توزیع واکسن کرونا در دنیا انتقاد کرده و اون رو ناعادلانه خونده. ادهانوم گفته فقدان اراده سیاسی و همبستگی ضعیف جهانی مادر همه تنگناها برای اطمینان حاصل کردن از توزیع عادلانه واکسن در سطح جهانه. شهرام کردستی استاد و مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ماست. دکتر کردستی، این بنی آدم اعضای یکدیگرن رو در این شرایط کرونا دیدیم که به نظر خیلی هم اینطوری نیست، خیلی درونگرا هستن بیشتر دولت‌ها. گمان می‌کنم یک شرایط دشواری هم هست دیگه. از یک طرف بالاخره باید به رای دهنده‌های خودشون، به مردم خودشون فکر بکنن، از یک طرف دیگه هم این همه‌گیری رو بدون اینکه همه مشکلمون حل بشه، همه در واقع مسئولیت پیدا بکنیم، نمیشه ازش عبور کرد.
بله دقیقا همینطوره. متاسفانه تو مصاحبه قبلی همینو من گفتم، مسئله کرونا و واکسن کرونا، خود کرونا از اول یه بعد سیاسی پیدا کرد بیشتر از بعد علمی قضیه و این مشکل رو بیشتر کرد، شد به صورت یک افتخار ملی برای بعضی‌ها که زودتر بتونن واکسن بگیرن و دو تا مسئله پیش اومد. یکی اینکه کشورهایی که توانایی خرید واکسن یا تولید واکسن رو داشتن بیش از نیازشون خریدن و خب موفق هم بودن در واکسیناسیون و یه سری کشورها بودن که توان مالی رو نداشتن و خیلی معدود کشورهایی مثل ایران اصلا برنامه‌ای برای خرید واکسن نداشتن. یه جایی مثل کانادا مثلا میدونم که خیلی خریدن اما در مورد توزیع و در واقع تزریقش مشکل دارن. دقیقاً همینطوره. اما مشکل این هست که اگر کشورها به این نحو ادامه بدن، یا باید همه دنیا ایمن بشه در برابر این بیماری یا هیچ کس ایمن نیست. این بیماری اگر در جایی در دنیا کنترل نشه نهایتاً به بقیه کشورها خواهد رسید و این مسئله هست که کم کم دارن بقیه کشورها متوجه میشن و امید هست شاید در ماه‌های آینده یک کم وضعیت بهتر بشه، اما تا وقتی همه دنیا ایمن نشه هیچ کس ایمن نیست و این چیزی که نباید فراموش بکنیم. ممنونم از شما شهرام کردستی، استاد و مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ما. شرکت استارتاپ نیورالینک متعلق به ایلان ماسک یک ویدئوی 3 دقیقه‌ای منتشر کرده که در اون یک میمون 9 ساله ماکاک به اسم پیجر در حال بازی کامپیوتریه. این میمون از طریق تراشه‌ای که در 2 نیمکره مغزش کار گذاشته شده میتونه تنها با ذهن خودش بازی‌های ویدئویی انجام بده. پوریا ناظمی روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ماست. آقای ناظمی خیلی خوشحال شدم که دست کم فقط بازی کامپیوتری بود و اجرای برنامه تلویزیونی نبود، ولی این داره ما رو به کجا میبره؟ چه اتفاقی داره میفته؟ حالا قدم به قدم ممکنه بهش نزدیک بشیم، ولی واقعا اتفاق مهمی هستش. یک گام مهم هست در راستای حرکت به یه هدف خیلی قدیمی، پروژه ارتباط یا ایجاد نوعی ارتباطات کامیونیکیشن بین مغز و ماشین. پروژه قدیمی هست، شاید نزدیک 70 سال هست که سابقه داره و در چند دهه گذشته در واقع پیشرفت‌های مهمی به وجود اومده. چند تا بخش اساسی داره. بر مهمترین مؤلفه اون این هستش که ما بتونیم بدون نیاز به ابزارهای واسطه، این ابزار واسطه میتونه ابزار اندام‌های بدنمون باشه یا در واقع اینترفیس هایی که بین رایانه و انسان وجود داره، مستقیما از طریق تفکر فکر کنیم. اینو در ادبیات علمی تخیلی و سینمای علمی تخیلی بارها دیدیم. اتفاقی که در این مورد خاص افتاده در شرکت نورولینک 2016 زیر مجموعه شرکت‌های فناوری ایلان ماسک تأسیس شده، اینه که به یک میمون در واقع آموزش دادن. ابتدا با در واقع تو فیلمی که دارین می‌بینین اون لوله‌ای که تو دهنشه داره اسموتی موز می‌خوره، هر بار که موفق میشه که این رو بزنه با اون جویستیکی که تکون میده، این بهش جایزه داده میشه. با این روش جایزه دادن تربیتش کردن که این بازی رو انجام بده. بعد از اینکه یاد گرفت، روی مغز این مجموعی از 2000 تا در واقع سنسور نورون شناسی گذاشته، سنسور در واقع مانیتور نورون ها گذاشتن. کاری که این سنسورها میکنن این هستش که زمانی که این داره دستش رو حرکت میده رو جویستیک و میاد این رو در واقع تاچ میکنه، این هدف رو میزنه، الگو برداری میکنن از فعالیت نورون ها، اینکه در واقع کدوم بخش از این سلول های عصبی فعال شده، این رو تبدیل میکنن به یک الگوریتم، دیکودش میکنن. در مرحله بعدی که در ادامه فیلم میبینید این هستش که حالا میان اون رو سعی میکنن باز در واقع سوار بکنن و میان جویستیک رو جدا میکنن از سیستم. کماکان این میمون در واقع با جویستیک بازی میکنه ولی جویستیک وصل نیستش. اما حالا این الگوریتم میاد رفتار مغز رو میخونه، میفهمه که حالا که در واقع این میمون داره این پترن یا این الگوی فعالیت نورون ها رو نشون میده، قصدش اینه که دستش رو به این سمت ببره، این رو اعمال میکنه به تصویر، بنابراین بازی میکنه. تو مرحله آخر در واقع این آزمایش، این بازی معروف پینگ پونگ مربوط به تیوی گیم های قدیمی رو در واقع بایش دادن که اونجا حتی جویستیک رو هم برداشته بودن بر مبنای همون سیستم و این موفق شد. این رو قبلا ما تا یه حدی انجام داده بودیم. سال 2008 دانشگاه پیتسبورگ در واقع موفق شده بود یک بازوی رباتیک بسازه که بر مبنای تراشه‌ای که در مغز یک میمون گذاشته بودن اون میتونه هدایت کنه. نکته خیلی مهم اینه که این یک گام رو به جلو هست، یک گام به سمت رسیدن به جایی که به طور خاص امید بزرگی که ایجاد میکنه اینه که افرادی که دچار بیماری‌های عصبی هستند، دچار نوعی
قطع برای مثلا نخاع هستن، موسریالات و عصب شناختی هستن، اینها میتونن حالا با کمک مغزشون این ارتباطات رو تجربه بکنن. یه اتفاق مهم دیگه هم که در این مورد خاص است اینه که چون به هر حال نام ایلان ماسک هست و ایلان ماسک این روزها فوق العاده دارای بازه خبری وسیع هستش، این کار باعث میشه و این خبر باعث میشه که توجه بیشتری به این موضوع جلب بشه و بخش‌های پژوهشی دیگه هم بتونن در این بخش فعال بشن. یه سوال خیلی کوتاه اگر جواب بدیم، بحث اخلاقی، میدونم قدم خیلی ابتدایی هست ولی نگرانی وجود داره که چقدر ممکنه ما یک موجوداتی خلق بکنیم که کم و بیش شبیه انسان با شعور باشن. 100% بحث اخلاقی هست، هم در بخشی که اشاره کردین، از اون مقدماتی تر بخش حقوق حیوانات هستش، چون به هر حال این نوع کاربرد، این نوع خاص خیلی در واقع تهاجمی هست، ما داریم رو مغز سوار میکنیم و اینکه اثرات ناخواسته ممکنه داشته باشه، به هر حال تشعشعات بلوتوث یا در واقع بقیه ارتباطاتی که ایجاد میشه. اما نکته مهم اینه که گروه‌های همزمان با رشد فناوری به طور جدی در رابطه با بحث اخلاقی و ایمنی اون در حال فعالیت هستن. به این معنی نیست که این بخش فراموش شده است، به موازات این داره این کار انجام میشه. ممنونم از شما پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ما. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا همین ساعت، بدرود. متشکرم از لطفتون.